آیا به همچین چیزی میشه گفت خدا؟ اونهایی که حقیقتاً میخوان خدا رو درک کنن همه به سجده بیفتن آخر این برنامه. هوشمند علم مطلق داره، قادر مطلق، بخشند، اینا هم هستن قسمتی از تعریفش. من با عقلم خدا رو فهمیدم. اوکی خیلی خوب، پس امروز میخواین برای ما نشون بدید که خدا چرا وجود داره، درسته؟ شما میخواید استدلال بیارید یا سند بیارید؟ آیا چندین روش دارید برای اثبات وجود خدا یا میخواین روی یکیش تمرکز کنید؟ روش برنامه چه چجوری میخواین بریم جلو؟ ببینید، به حضور شما عرض کنم که من اینجا خداوند رو میخوام یکی از نظر ریاضیات در موردش صحبت کنیم که خیلی هم ساده هست، یعنی هر کس مثل کلاس اول دبستان در اون حد میخوایم در مورد ریاضیات صفر و یک، از مفاهیم صفر و یک در اثبات خداوند به کار ببریم، دو در فیزیک بریم و علمی، همش هم آکادمیک، ما چیز غیر از آکادمیک ما اینجا نداریم، در رابطه با فیزیک بریم و بحث کنیم که ببینیم که سه چهار تا در مورد فیزیکه و یکی هم در مورد احساسات درونی خودمون، اونم آکادمیکه، اونم نه که بخوایم خرافات اینا نیست، اونم دو سه تا راه هستش که در درون خودمون ما میتونیم خدا رو ببینیم. بنابراین در مجموع شاید یه چیزی حدود 10 تا ادله به نظر بنده محکم وجود داره. حالا ما از اولی که صفر هست، یعنی اثبات خدا با درک مفهوم صفر، این رو شروع میکنیم با همزی که بحث میکنیم اینجا میریم و من انتظارم اینه که دوستان واقعا این فکر رو میکنم که اونهایی که حقیقتا میخوان خدا رو درک کنن همه به سجده بیفتن آخر این برنامه و از خداوند، از باری تعالی بخوان که این وقت تلف شده اینها رو جبران کنه و به این شعف بی حد قبول خداوند برسن. انشاءالله ما کسانی رو ببینیم که به سجده افتاده باشن توی بعد از این برنامه. اوکی، بعد آیا این 10 تا ادله هر کدومش به تنهایی خدا رو اثبات میکنه یا هر کدومش به تنهایی؟ بله خیلی خوب، بعد جداگانه دو. بله، پس حتی اگه نتونستیم 10 تاشو تموم بکنیم، اگه مثلا کسی این برنامه رو دید و شما به 2 تا 3 تاش رسیدید، تو برنامه‌های بعدی مثلا هفته دیگه شو تونستیم بگیم، همون هایی هم که تو این برنامه بهشون میرسیم بنز کافی خواهد بود که یه کسی به خدا ایمان بیاره، درسته؟ بله، همین اولیش کافیه، دومیش کافیه، هر کدوم مستقل کافیه، ولی کمک میکنه، یعنی مثلا کمک میکنه، به هم کمک میکنه. خیلی هم عالی. حالا قبل از اینکه شروع کنیم خدا رو اثبات بکنیم، اول میشه توضیح بدین که خدا چی هست؟ خب بعد اینا رو بگیم خدا شیء اوله. بخوایم بسیار ساده بگیم، میگه شیء اول نبود قابل انکار کسی، پس چرا زرد صددی تا که به اثبات رسی؟ شیء اول نتوان گفت که جزئی دارد، زین چنین نکته به دست دار تو اسماء بسی. یعنی یه شیء اولی وجود داره، این شیء اول دارای جزء نیست و از همین دوتا نکته شما میتونی به همه صفتهای خداوند پی ببرید. آیا تنها تعریف خدا اینه که شیء اوله؟ یعنی این تعریف بله. اینه؟ خب من ایمان رو بله، قرآن اینو میگه. اوکی. قرآن یه تعریف از خدا بیشتر نداره و اونم شیء اوله. اوکی، شما لازم نیست خب برای من چیزی رو اثبات بکنین، اگه میگید شیء اولی وجود داره که من همین الان قبول دارم یه چیز اولی وجود داره، داشته یه چیزی که اول بوده، من خیلی راحت میتونم بپذیرم اول بوده. من وقتی میگیم آتئیس یا بی خدا، منظورمون یه خالق هوشمند هستیه که دنیا رو مدیریت میکنه، نه لزوما فقط شیء اول. نه دیگه، اگه شیء اول بفهمی دقیقاً متوجه بقیه مطالب هم میشه. شما خیلی خوب شد، یعنی این حرفی که شما زدی واقعا به من یه انرژی مضاعفی داد که با هم همراستا هستیم، یعنی این خیلی خوب شد، یعنی تو اوت نیستیم هیچ کدوممون، هر دو تو باغیم، تو یه باغ داریم قدم میزنیم. ولی وقتی شما شیء اول رو درست بشناسی، یعنی الان من میتونم ساکت شم شما صحبت کنی اصلا، یعنی الان من به این باور رسیدم که اگه شما خودت صحبت کنی و توضیح بدی که چطوری میتونه یک شیء اول باشه، اصلا لزومی نداره من حرف بزنم. اوکی، حالا من اگه یه چیزی شیء اول باشه خب، ولی آگاه نباشه، خب هوشمند نباشه، عالم نباشه، قابلیت تغییر چیزی رو در حال حاضر نداشته باشه، خب به دعاها گوش نمیکنه، پرستش نمیشه، خب
آیا به همچین چیزی میشه گفت خدا فقط به خاطر صرف به صرف شی اول بودنش؟ اگه یه چیزی که ما اگه ما بتونیم اوکی خیلی خوب، پس تعریفتون کامل نبود دیگه. تعریفتون چون گفتین تعریف خدا میشه شی اول، این که شی اول بودنش تعریف کاملی نیست. یه تعریفی میتونین از بدید از خدا که این ویژگی عزیزم قروشک بذارم بفهم ببین اصلا در هوشمند بودن در خود شی اول اصلا لازمشه. پس اجازه بده پس ما بریم در... حالا که اینو پذیرفتیم پس ما یکی دو تا از این ماجراها رو اصلا حذف میکنم، چون ما میخواستیم به این نقطه برسیم که رسیدیم، اصلا مشکلی ما توی نداریم. قبل از اینکه نشون بدین این ویژگی ها لازمه، من فقط میخوام تعریف رو تعریف بکنم. خب شما اگه بگی که تعریف خدا میشه شی اول، بعد من به شما بگم آیا شی اولی که هوشمند نیست خدا هست یا نه، و شما بگی نه، پس اون تعریف کاملی نبود دیگه. یعنی این ویژگی هایی هم که شما میگید لازمه برای هوش برای شی اول، این ویژگی ها هم باید قسمتی از تعریف بذارید. آیا قبول دارین که تعریف خدا لزوما یه چیزی میشه که باید قابل هوشمند، علم مطلق داره، قادر مطلقه، بخشن اینا هم هست قسمتی از تعریفش؟ قطعاً هست. اوکی خیلی خب، پس بیان نشون بدین که چرا شی اول لزوما همچین ویژگی هایی رو داره. بفرمایید. بله ببین شی اول، ببین اینو دقت کن، اینا من شما اصلا منو به وجد بردی الان، یعنی خیلی منو جلو بردی، یعنی خیلی حرفو می‌خواستیم بزنیم دیگه نمی‌زنی. ببین شی اول یه خصوصیتی دارد که شی اوله و بقیه نیستن. شی اول باید یه چیزی داشته باشه که بقیه ندارن و اونو کرده شی اول، اون شی دوم دیگه مثل شی اول نیست. اوکی متوجه شدی؟ پس بنابراین اون شی اول دارای جزء نیست، چون اگر دارای جزء باشه یعنی از اجزا درست شده دیگه، یعنی یه اجزایی بودن که او رو به وجود آوردن، بنابراین شی اول نمیتونه باشه، تناقض ایجاد میشه. پس شی اول نمیتونه دارای اجزا باشه، باید واحد باشه. متوجه شدی چرا؟ برای اگه واحد نباشه، مثلا از دو چیز درست شده باشه، مثلا دو تا چیز رو به هم چسبوندن شده شی اول، خب اون دو تا چیز باید قبل از شی اول می بودن دیگه، اون دو تا باید می بودن که به هم وصل کنیم شی اول به وجود بیاد. پس شی اول نمیشه. شی اول یک خصوصیت داره و اون خصوصیتش اینه که باید واحد باشه، که به قول فلاسفه بسیط باید باشه، مثلا دارای اجزا نباشه. اینو میپذیری؟ من به نظرم لازم نیست، ولی میپذیرم که بحث بره جلو، چون اگه یک شی اول از اجزایی تشکیل شده باشه، لزوما وقتی میگید اول دارین از زمانی میگید، برای اینکه ما نمیتونیم نشون بدیم که اجزایش همیشه نبودند. خب یعنی اگه یک شی اولی اجزای مختلفی داشته باشه، شما میگی خب پس اون اجزا اول باید باشن، در صورتی که نه، اون اجزا میتونستن همیشه وجود داشته باشن. حالا ولی وارد این بحث نمیخوام خیلی باشم، میپذیرم از شما که شی اول واحده، خب ولی اول بودن شما از اول از لحاظ زمانی دارید میگید یا اول از لحاظ علیت دارید میگید، اینا بحثایی که حالا واردش بشیم یه مقدار به نظرم حوصله سربر میره. برای همین من میگم باشه قبول بکنیم که شی اول واحده، بریم جلو. نه زمان و مکان اینجا مطرح نیست. ببین وقتی در این باره داریم صحبت کنیم زمان و مکانی میبرنده، مثل یک در ریاضیات، یک یعنی باید واحد باشه. اگر واحد نباشه که خب ببین تناقض پیش میاد. ما داریم با فکر خودمون خدا رو میفهمیم، ما داریم با ذهن خودمون خدا رو میخوایم اثبات کنیم، ما که خارج از ذهن و عقل نمیخوایم خدا رو ثابت کنیم، که عقل ما نمیپذیره که یک شیئی که دارای اجزا هست اول باشد. این برای ذهن تصورش غیر ممکنه. من نمیتونم تصور کنم یک شیئی دارای دو جزء ولی این شی اوله. خب پس این اجزایش باید بر خودش مقدم بودن. من در مورد زمان یا مکان صحبت نکردم، چون در مورد شی اول اصلا تعاریف ما تعاریف وجود چیز نیست، تعاریفی که خودمون میکنیم نیست و وارد اونم نمیشی. پس من اصلا قبول نمیکنه، تصورش برای من محاله. حالا شاید برای شما ممکن، برای من محاله که یک شیئی که دو جزء داره اون شی بر اون اجزا بر اون شی مقدم نباشه. اوکی، عقل ما چیزی که اگه عقل ما یه چیزی رو نمیتونه تصور بکنه، دلیل بر درست نبودنش نمیشه. خب این میشه مغلطه توسل به جهل. اوکی، یعنی داریم نقص به خاطر اینکه شما دارید نقص عقل و
قدرت تصور انسان را دلیل بر سند میدونید. من میتونم بگم سنده؟ نه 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 جلو نرو. اینجا داریم اینجا دیگه نشد. ببین عقل منه که ثابت میکنه خدا هست. اگر عقل رو شما ببری زیر سوال اصلا هیچ چی دیگه معنی نداره. من با عقلم خدا رو فهمیدم. اگر به شما میفرمایی عقل انسان ناقصه و نمیتونه بفهمه و ممکنه یه چیزایی رو غلط بفهمه، خب اینو باید ثابت بکنی. به هر حال چه ثابت بکنی چه ثابت نکنی، من بر اساس عقلم خدا رو فهمیدم و خارج از عقل من چیزی نمیفهمم و نمیدونم و در موردش هم صحبت نمی کنم. من خدا رو با عقلم میفهمم. داوود جان دقت کنی من چی گفتم. خب من گوش کنید چی گفتم. شما عقل رو فقط دلیل بر درست بودن یه چیز ندونستید. خب شما محدودیت عقل رو، یعنی محدودیت قابلیت تصور ما رو دلیل بر درست بودن یه چیز میدونستید. محدودیت قابلیت تصور ما دلیل بر درست بودنش نمیشه. خب این یعنی میشه اصلا معروفه دیگه، به این میگن مغلطه توسل به جهل. نه آقا، هر کسی حرف زده اشتباه کرده، قرب قرون شکل بزنم. تناقض مثلا دابجان. تناقض ممکنه دابی جان اجازه بدیم منم جمله‌ام تموم شه. خب ببین مخصوصا وقتی که داریم وارد دنیای میشیم، دنیای شروع جهان رو معنی هستی و اینا میشیم، ببین ذهن انسان یه ذهنیه که از فرگشتی کاربردش برای دنیای نیوتونی بوده، قوانین فیزیک نیوتونی بوده. شما الان دارید وارد یه دنیایی میشید که قوانینش با قوانین نیوتونی، یعنی اونجوری که ذهن انسان فرگشت پیدا کرده که بتونه بقا پیدا بکنه، از اون حوزه دارین خارج میشید. ببین ذهن انسان هم نمیتونست تصور بکنه که زمان و مکان یک چیزه، همین الانش هم نمیتونه تصور بکنه، ولی الان فیزیک نوین داره به ما نشون میده که زمان مکان یک چیزه. خب ذهن انسان نمیتونست تصور بکنه که ماده به انرژی میتونه تبدیل بشه و انرژی هم میتونه به ماده تبدیل بشه. ذهن انسان قابلیت تصور هم چیزی رو نداشت، ولی علم فیزیک مدرن داره نشون داده که مثلا بله اصلا همچین اتفاقی میفته، اصلا همین اینجوری هست. خیلی چیزای دیگه حالا شما دارید وارد شما دارید درباره شروع هستی و معنی هستی اینا صحبت میکنین و شما قابلیت یعنی محدودیت تصور انسان رو دلیل بر این میدونی که حتما باید دنیای منطق، دنیایی که هستی چی هست و از کجا اومده و چرا هست رو محدود میکنین به قابلیت تصور انسان. خب نمیشه. من نمیگم بگم چیزی که با عقل انسان تناقض داره درسته. من دارم میگم که ضعف عقل انسان رو و ضعف تصور انسان رو نمیتونید بگی که یه چیزی نمیتونه باشه چون ما نمیتونیم تصور بکنیم. شما خیلی زیادی دارید امتیاز میدید به تصور ما مغز انسان. درسته که مغز انسان تنها ابزار ما هست، ولی خب ما میگم ادعا میکنیم یه خیلی چیزا رو نمیدونیم، خیلی چیزا رو اصلا نمیتونیم تصور بکنیم. برای همین هم هست که دست به ریاضی و علوم تجربی میزنیم. مغز انسان واقعا محدودیت‌های زیادی داره، برای همین هست از ابزار دیگه استفاده میکنیم که بتونیم سعی کنیم تا یه جایی این محدودیت‌ها رو جبران بکنیم. و حتی با اون ابزار هم خیلی جاها نمیتونیم این محدودیت‌ها رو جبران بکنیم. بفرمایید شما. ببین آقا، از دیدگاه بنده تناقض هر محال است. شما اینو قبول دارید یا ندارید؟ بله بله. خب اینا تموم شد، این جای بحث ما میشه. این تناقضه که یه شیئی اجزایی داشته باشد و ما به اون شی بگیم شی اول، این تناقضه، چون اون اجزایش مقدم بر خودش. شما میتونید تناقض به وجود بیارید. شما آیا میتونید نشون بدید که یک شیی که از دو تا جزء تشکیل شده، این جزء همیشه و در همه زمان نمیتونسته باشه؟ برای مثال خب مثلا که یه شیی همیشه بوده، از بیلیون ها جزء هم تشکیل شده و این جزء این اجزا هم از اولش هم بوده، از اول بوده، هیچ موقع اینجوری بوده، هم این شیعه همیشه بوده، همین اجزا همیشه بودن. میتونید نشون بده که این غیر ممکنه از نظر منطقی؟ ببین این اجزا آیا در کنار هم جمع شدن یا نشدن، یا از اول کنار هم جمع بودن؟ همیشه کنار هم جمع بودن، همیشه کنار هم جمع بودن. میتونید نشون بدید غیر منطقی؟ ببین اگر این اجزا از همیشه کنار هم جمع بودن و از همدیگه اصلا امکان جدا شدن نبودن، که خب این بازم همون تعریف همون شیء واحد میشه. که پس شما داری یک شیء واحد رو تصور میکنی بشه خودت که دارای اجزایی است که قابل جدا شدن نیست، این واحده. باز شما داری یک حرف اشتباهی رو حمل میکنی بر اون. بنابراین این تعریفی که شما داری میکنی که مقدار زیادی از اجزا هیچ وقت از همدیگه جدا نبودن و همیشه به همدیگه پیوسته بودن ولی اینا دارای اجزا بودن، این همون شیء واحد میشه.
نه به این دلیل بهش میگیم اجزای مختلف، برای اینکه قسمت هایی با ویژگی های مختلف داره. شما شی واحد رو به یه چیزی میگی که همه نقاطش ویژگیاش عین همه. اگه شما یه شی داشته باشید که بشه بهش گفت اجزا داره، یعنی قسمت های مختلف این شی ویژگی هایی داره که با بقیه قسمت هاش تفاوت داره. بیایید فرض بکنید داوود جان یه شی با اجزایی که همیشه در کنار هم بودن همیشه بوده، یعنی خود شیء همیشه بوده و اون اجزا هم همیشه بودن و بعد از مدتی این اجزا اصلا جدا هم میشن سه تا شیء. خب این رو میشه تصور کرد یا نه؟ قابلیت تصور اینو دارید یا نه؟ ببین عزیزم، این شیء که ما شیء اول داریم میگیم، که شما میگین این اجزا در کنار هم دیگه جمع شدن و این شیء رو درست کردن، آیا این اجزا خودشون به طور مستقل یک امکانی رو برای خودشون به وجود آوردن؟ آیا اینا محدودن یا نامحدودن؟ آیا اینا یک حدی دارن و این برای این شیء اول شکلی درست کرد؟ مثلا ببین هزار آقا سه تا جزء همیشه بودن، اصلا ما قبول کردیم همیشه بودن، به هم چسبیده بودن و یه چیز ستایی رو درست کردن که اون شده خدا. آیا این سه تا چیزی که الان شدن یک چیز، یعنی ستایی که الان شدن یک، آیا اینا محدودیت دارن، یعنی مرز دارن یا ندارن؟ یعنی اصلا مهم نیست که مرز دارن یا ندارن. خیلی مهمه. شما به یه چیزی میگی شی، وقتی شما به یه چیزی میگی شی، باستش محدودیت قائل شدی، یعنی شی جهان رو تقسیم کرده او و غیر از او. نه شی یعنی موجودیت. شی که من تعریف میکنم یعنی موجودیت. یعنی خدا میتونه شی باشه، ولی شی ای که از اجزا درست نشده باشه و نامحدود باشه. حالا شما همین که به چیزی بگید موجودیت، محدودش کردید، جهان رو به اون موجودیت و غیر اون موجودیت تقسیم کردید.